و ستاره شب کوب در آب گشا و پیشتاز و چه دانی که چیست ستاره شب کوب اختری فروزان و تابان و هیچ نفس و پدیده ای نیست مگر اینکه بر او نگاهبان و حافظی همین نظارت کند یا به عبارت دیگر او رو در مراحل مختلف تکاملش گام به گام تحت نظارت نگاهبانی ها و قانونمندی های ویژه‌ای قرار بدهد. به نام خدا، به نام خلق قهرمان ایران، به نام انقلاب نوین ایران، به نام صلح، به نام آزادی، به نام موسی و به نام اشرف و به یاد بیش از 60 زن و مرد شهید مجاهد که 2 سال پیش در چنین روزی در نقاط مختلف تهران رایت افتخار و مجاهدت رو با سرخی تمام در سراسر تهران برافراشتند و در رأس همه اونها شهید قهرمان و یکی از والاترین فرماندهان و مسئولین ما محمد ضابطی که شاید بعضی از شما مستقیما بشناسیدش که همراه با همسرش نصرت رمضانی به شهادت رسید. در بین این 60 زن و مرد مجاهد از مادر 57 ساله ایران ازهدی بازرگان با دختر و دامادش فرشته ازهدی حمید خادم و همینطور اسامی شماری از برجسته ترین مسئولین و فرماندهان سازمان مجاهدین از قبیل قاسم باقرزاده، همسرش پری یوسفی، حمید جلالزاده و خواهر مجاهد زکیه محدث، فضل الله تدیون، همسرش خواهر مجاهد فاطمه مهدوی و ده ها زن و مرد قهرمان مجاهد دیگر به چشم می‌خورد. کسانی که به حق برجسته‌ترین مصادیق ستارگان پیشتاز شبکوب و راهگشا در دوران ما هستند. آیاتی رو که از سوره طارق براتون خوندم و همونجا ختم نمیشن. سوگند به آسمان و هر آنچه آسمانی است، سوگندی که خودش مقدمه سوگند به ستارگان راهگشا و پیشتاز و شبکوب هست که طالع آفتاب تابان رو خبر میدن، به این ترتیب ادامه پیدا میکنه. و سماع ذات رج و الارض ذات صد انه لقول فصل و ما هو بالهزل انهم یکیدون کیدا و اکید و کیدا فمهل الکافرین امهلهم رویدا. سوگند به آسمان
دارای بازگشت و دارای باران، بارنده، رویاننده و حیات بخش، و زمین، زمین شکاف پذیر، زمینی که رودها و دریاها رو در خودش جای داده، همین زمینی که رودها و دریاهاش با فعل و انفعالاتی که میدونیم دو مرتبه به صورت دو جانبه و بازگشت پذیر تأمین میکنند تدارک بارونی رو که از آسمان میاد، آسمانی که بارنده است، بارانی که پیوسته نشانه رحمت و رهایی و رویش و بالندگی و حیات بوده، و زمینی که شکاف پذیره، کشش این بارون این رو هم داره. صلح سخت تغییر ناپذیر بدون تحول نیست اگر عوامل و شرایط به خصوصی براش مساعد باشه، از قبیل آفتاب، از قبیل بارون. در دامن خودش خواهد پروروند آنچه که پروردنی است، همچنان که در شکافهای خودش بارون رو که از آسمون میاد جا میده و دو مرتبه به ترتیب اون رو برمیگردن. و این داستان، داستانی که ما هر روز اون رو در زندگی طبیعی به چشم ملاحظه میکنیم، کما این که داستان انسان و قانونمندی هایی که اون رو تحت حفاظت خودش دارند، همینطور حرکت جامعه، اینها قولها و تبیینات فصل، یعنی جدا کننده، تمیز بخشنده هست. یعنی در جهانی به سر میبریم که علی رغم شلوغی ظاهری، علی رغم اینکه گاه ممکن است بی حساب و کتاب به نظر برسه، درش نظم دقیقی حاکمه و نظم مشخصی اون رو نگهبانی میکنه، به ترتیبی که بدون اون نظم چیزی بر جای خود نخواهد ماند و به اصطلاح سنگ روی سنگ بند نخواهد شد. و ما هو با بالهزل، این هزل، ابتذال، شعارهای خمینی‌گونه بی محتوا و ارتجاعی که هیچ چیز پشتش نخوابیده نیست. بلافاصله قرآن این حفاظت ها رو، این قانونمندی ها و نگاهبانی های طبیعی رو منتقل میکنه به جامعه. انهم یکیدون کیدا، کید میکنند، مکر میکنند، حیله میورزند. هر چی که بخواهید شما در زندگی خودتون آزمودین. سازمان در زندگی 19 سال گذشتش آزموده، تقریبا از لابلای بسیاری پیچ و خمها رد شدیم، میدونیم که این کیدها چی هستند. تازه کید و مکر نظامی یک بعدش هست، کید و مکرها و فتنه های بزرگ سیاسی بر سرتون جاری خواهند کرد. و اکید و کیدا، من هم حرف خداست، کید خواهم ورزید، کید ورزیدنی، با تأکید بر اینکه تمامی اون کید و مکرهای موضعی بر علیه روند تکامل جامعه، بر علیه ندای صلح و آزادی، بالاخره در برابر اون چیزی که آسمانی است یا در آسمان مقرر شده، اگر آسمان رو ارزشی خداگونه بگیریم، مفهوم معنویش رو میگم، و در زمینی که این پذیرش ها رو داره به جایی نخواهد رسید. پس حقیقت ستیزان رو، کافران رو مهلت بده، مهلتی کوتاه، نه چندان دراز. تقریبا داستان، داستان امروز ما هم هست به طور کلی. زمین
و دامن اجتماعی و مجاهد پروری که به ما امکان می دهد در دامنش ستارگان شبکوب راه گشا و پیشتازی از قبیل 60 شهید امروزمون رو پرورش بدیم و خونهایی که به بالا می رند به آسمان می رند و بعد باز می گردند، آسمانی که دارای بازگشت هست، باران داره، عقیم نیست، نازا نیست، یعنی خونهایی که به صورت شبنم آگاهی، به صورت امواج آزادی، به صورت طوفان مقاومت دو مرتبه باز می‌گرده. و در این مسیر، در این رفت و بازگشت، از اونجایی که یک سیکل بسته نیست، دور نیست، ارتقاست و تکامله، اول فصل رو محقق میکنه، تمیز رو، جدایی خبیث از طیب رو، تکامل مرزبندی ها رو، ارتقاء انقلاب رو، از حالت باطی، از حالت درهم و مخدوش شده مرزها رو جدا میکنه، چرا که باید نشون بده که در هر کجا چی هست، کما این که در این رفت و بازگشت فصول معلوم میشه که هر دانه‌ای که در زمین کشته شده ماهیتش چی بوده، چه میوه‌ای داره و راه به کجا خواهد برد. هیچ کدوم از اینها هزل نیست، ابتذال نیست، واقعیت سرسخته. به سرسختی مقاومتی که شما پیش بردید و باز هم پیش خواهید برد و انشاءالله به نتیجه هم خواهید رسوند در داخل خاک وطنتون، قانونمندی ها سد سدیدی ساختند که به سادگی نمی شود ازش عبور کرد. متقابلا حقیقت ستیز ها، منکرین حقایق، اگر حقایقی هستند فی الواقع، ستیزه می کنند، کید می کنند، مکر می کنند، همه چیز رو در همه چیز علیه شما به کار می گیرند تا اینکه هزل رو محقق کنند و مانع فصل بشند، مانع مرزبندی ها، مانع اینکه اون چه باید روشن بشه روشن بشه تا همچنان ظلمت سایه داشته باشه. و میدونید که دوران ما دوران کید و ترفندها، مکر و ترفندهای بزرگی، دوران فتن بزرگ، دروغهای بزرگ، مانورهای بزرگ. به چه بزرگی؟ به میزان اسلامبازی خمینی که باهاش چه در برابر جوخه‌های اعدام، چه در اتاق‌های شکنجه، چه با گرانی و فقر و بیکاری و آوارگی، و چه با 1,000,000 کشته و زخمی جنگی باهاش مشخصه. به هزل بردن یک ایدئولوژی، سوء استفاده ارتجاعی ازش و کید ورزیدن با اون، مطامع خودی و فرقه ای رو پشتش قایم کردن، کما این که بازی به اصطلاح ضد امپریالیست ممایانه جبهه متحد ارتجاع. این چه کیدی بود، این چه مکری بود از خمینی تا بقیهشون. روزگار، روزگار فتنه های بزرگی. البته وقتی که معما حل گشت، مشکلی وجود نداره، همه چیز ساده است، اما لااقل تمامی شما در همین جمع که هستید شاهد بودید که فتنه اون گونه اسلامبازی، کید و مکر اون گونه ضد امپریالیست نمایی
چندین ده میلیون ساعت کار برای نسل ما تمام شده. چقدر میلیشیا در کوچه و خیابان‌های مختلف کتک خورده، چند ده هزار به زندان‌ها رفتند، چقدر این بچه‌های اتحادیه در کشورها، شهرها و کوچه خیابان‌های مختلف کار کردند، نشریه دادند. اون موقع داخل کشور چقدر بالاش خون رفته، چقدر بالاش آوارگی، دربدری، بیپناهی، مشکلات صنفی. چند تا یتیم، چند تا مادر و پدر داغدار و خواهران یا برادرانی که همسرانشون را از دست دادند. باها این بوده و الا که این سرفصل ورق نمیخورد و هزل و ابتذال اون گونه اسلام پناهی، اون گونه ضد امپریالیسم نمایی هنوز ادامه داشت تا سالهای سال. یعنی این کیل ها، این فتنه ها به سادگی و به رایگان برطرف نشده. باهای خودش رو طلبیده، باهایی که باز هم خواهد طلبید. دیروز رو عید جهانی کارگران بود، چقدر کار شده تا مستضعف نمایی کاذب بهشتی و خمینی و امثال هم بره به کنار، این کید، این تلسم باطل بشه. مگر نبود که توده مردم زحمتکش فی الواقع دل بسته بودند به اینکه خمینی برای اینها کاری خواهد کرد، به خصوص که در فرم، در ظواهر محض، در فرمالیزم خشک و ناب روحانیت ارتجاعی ظواهر هم آماده بود. خب میرین به یه خونه خیلی ساده، چند تا پتو انداختن دورش، حالا در قم یا در جای دیگه، یه پیرمردیه، مرجع تقلیدم هست، 80 خورده‌ای هم داره، دم از مستضعف بودن هم میزنه و پا به گور هم هست، ولی باهاش رو همه زحمتکش ها، کارگران و اصولا تمام مردم ایران از هر قشر و از هر طبقه پرداختن و میدونن. وقتی میگم کار، چه مقدار بالا این چیزها کار رفته، منظورم استثناء کردن هیچ قدمی نیست، اهم از سیاسی یا نظامی، اهم از اجتماعی یا صنفی. فرض کنید از اون روزی که رفتیم در قم اشهد گفتیم، متقابلا گفتیم آقا تکلیف آزادی رو هم مشخص کنید، و یادتون هست که اون روز در دیدار با ما خمینی گفت که بله، اسلام به هیچ چیز بیشتر از آزادی عنایت ندارد، و این تیتر روز بعد روزنامه های روزانه بود. از اونجا حساب بکنید تا امروز که بایستی در سلول های یک نفره 40 نفر روی پای هم حتی بایستند در اوین در صف انتظار نوبت اعدام. راستی آیا در جنبش های رهایی بخش در سراسر جهان در تاریخ معاصر نیروی، جنبشی، سازمان دیگری هست که به اندازه ما کید و مکر و فتنه بر سرش خالی کرده باشند؟ از روز مارک مارکسیست اسلامی تا روزی که شهید بنیانگذارمون محمد حنیف رو در دادگاه اول برخلاف ماها، برخلاف سایر کادرهای مسئول سازمان بهش حکم اعدام ندادن، بهش ابد دادن، برای اینکه وسوسه حیات رو درش به آزمایش بگذارند. زیر اعدام
زمان وقتی طول میکشه؟ یک ماه یا دو ماه؟ به سائقه سیانت ذات، اینکه انسان به هر حال جونشو دوست داره، هر کسی هم که باشه وسوسه های حیات براش رخ میکنند. اگر تجربه کرده باشیم بعد از مدت ها گرسنگی میبینیم که بوی نون معمولی هم چقدر نشئه کننده است. در چنان شرایطی هر چیز که بوی زندگی و حیات بده، از نور آفتاب تا جوونی که در بغل دیوار نمناک و گلی سلولتون زده باشه، تا صدای پرندهی رو که میشنوید، همش به طرز اجتناب ناپذیر حیات رو زمزمه میکنند. در یک چنان شرایطی شهید بنیانگذارمون رو بردن با 3 تا پیشنهاد که دیگران رو که اعدام خواهیم کرد، اما شما در صورتی که در تلویزیون بیایی و 3 چیز رو که ما میخواییم بگی، عفو خواهی خورد و بعد از مدتی خب حکم عبد هم تبدیل خواهد شد به چند سال و چند سال و بعد سرانجام آزاد میشه. 1، بگو که ما رو عراق فرستاده. اگر یادتون باشه اونجا داستانهای شط العرب و اروندرود و اینطور چیزها بود، و اگر یادتون باشه مقام امنیتی رژیم که اومد مصاحبه کرد در مورد سازمان، اصل حرفش این بود. 2، بگو که مبارزه مسلحانه به هیچ وجه با اسلام قرابتی نداره. اسلام مذهب تسلیم از دید اونها. 3، بگو که بین اسلام و سایر مکاتب به خصوص مارکسیسم دعوای اصلی در اینجاست، مرزبندی اصلی، مثل اینایی که الان تلاش نمی کنند که دعوای اصلی رو تبدیل به این دعوای مذهب و غیر مذهب بکنند، که نقطه نظر فوق‌العاده ارتجاعی است. دعوای اصلی رو تبدیل بکنند به این که فقط به فقط بین مذهبی و غیر مذهبی جریان داره، یا اینقدر زائد بر حد حول لائیسیته به مجاهدین حمله کردن، و یا مسئله رو حتی چرخوندن بین این که گویا مسئله اصلی در جامعه بین زن و مرده، گویا مرزبندی های اصلی اینها هستند که بایستی اول اعاده بشن. فرض کنین حقوق زنان، نه این که ما بگیم اینطور نیست، ولی اگر الان دهقان که باید بره شعار زمینش رو بده، کارگرم که همینطور، زنم که باید بره دنبال حقوق زن، لابد بچه هم که باید برن دنبال حقوق بچه ها، اون وقت کی هست که شعار صلح و آزادی رو متحدن و متفقن پیش ببره؟ به هر حال یکی از این 3 چیز رو، و بعد هم شما دیدید در سراسر دوران شاه حول یکی از این محورها تبلیغات رژیم راه می برد، عیناً در زمان خمینی. مارک مارکسیست اسلامی که تا خمینی در پاریس بود، در مصاحبه‌ای که با روزنامه‌های فرانسوی داشت یک چیز شه ساخته بود، شد منافق، شد افتقاطی، و بقیه رو خودتون میدونید، شد گروهک امریکایی منافقی، صحبت کردن از آزادی شد جور، بعد تابعی و باقی و الاخر، تا اونجا که حاکم شرع رژیم اومد حتی عزیز مادر رضایی ها رو تو تلویزیون آشکارا و
بعد از 4 شهید در دوران شاه تهدید کرد که مادر رضایی ها خلاص حواس جمع باشه. این که داری نفس میکشی هنوز خیلی زیادی است، خیلی باید شوق‌گذار باشی. خب این کید و مکرهایی است که همه باهش آشنا هستیم. چیزی که من نمیدونم از نظرتون گذشته این است که فی الواقع آیا بوده جریان یا سازمانی که اینقدر صبح تا شب موضوع هجوم باشه، با استفاده از همه وسایل سنتی، از منبر و محراب و اینها گرفته تا رادیو و تلویزیون در زمان خمینی، تا جلسه مجلس، جلسه ی دولت، برگر منافقین، تاست قبرستون، شگفتر بعد از 3 خرداد، بعد از شروع مقاومت پشت جبهه خمینی، به خصوص در خارج کشور، یعنی ضد انقلاب مغلوب. میبینید هنوز شما در حال جنگین، در حال مقاومتین. معمولا رسم بر این است که اقلا تا وقتی کسی در حال جنگه به قدرت نرسیدین که خب یه مقدار رعایتش میکنن، ولی میبینید غیر از مرایای رژیم شاه، انواع و اقسام گروه ها، هیچ چیزی عمدتا در بسیاری از موارد برای گفتن ندارند الا این که مجاهدین چطور و چطور. نشریات رو ببینیم. من یادم هست یه شب در سال 59 بعد از اون سخنرانی خمینی که دفاتر و ستاره همو در کل کشور بستیم، نصف شب ساعت 2-3 رادیو رو گرفتم، باز داشت تبلیغ ضد منافقین میکرد. یعنی آیا کاری بوده که روی شما انجام نشده؟ و بعد در این خارج کشورم که فضای سیاسی بیشتر بیرون میزنه اونچه که در ایران جلوش بسته است، باز شما شاهد هستیم. آیا هیچ نیروی مخالف و به اصطلاح اپوزیسیونی در زمان مخالفت به اندازه سازمان تحت فشار، تحت هجوم، از اعدامات تا تبلیغات، اکثریت قریب به اتفاق خواهران یا برادران مجاهدی که شهید یا زندانی میشند، در مقیاس ها و معیار های معمول آدم های صفر و ساده‌ای که نیستن، کادرهای برجسته و ارزنده‌ای هستن، قبل از هر چیز به اعتبار آگاهیشون، به اعتبار اندیشه روشنشون یا روشن فکری به معنی واقعیشون، دست به مخالفت زدن، به سازمان پیوستن و بعد به اونجا رفتن. فی الواقع بی نظیره این میزان مخالفت و کید و مکر از هر رقمش که لازم نیست من اسم ببرم، از نوع به اصطلاح پرولتاریایی چپ نمایانش تا نوع دست راستی سلطنت طلبانش تا نوع ملی گرایانش به اصطلاح، در مقابل این رو هم نباید نادیده بگیریم، هرچقدر فشار، هرچقدر کید و مکر اضافه شد مطابق همون قانونمندی هایی که هر پدیده ای رو حفاظت و نظارت میکنه، این پدیده رو هم، این انقلاب رو هم، این مقاومت رو هم از یک سو عمیق‌تر، مطهرتر، پاکیزه دامن‌تر کرد، به نحوی که متقابلا میشه پرسید در تاریخ کدوم یک از جنبش های راه بخش در حد و حدود ما ها نیرو یا جریان یا سازمانی با این گسترش، با این پراکندگی. شما امروز اینجا هستید اما خواهران و برادرانتون در اقصی نقاط ایران هسته های مقاومت وظایف روزمرهشون رو انجام میدند. پس ما خیلی پراکندیم، پس ما امکان کنگره وسیع نداریم، چون زمینی نداریم، چون امکاناتی نداریم، خیلی امکانات رو نداریم، اما با تمام اینها دیدید
جنبشی به این یک دستی، حفظ یک دستی، یک پارچگی زیر این همه فشار که بسیاری و اغلب رو یا له کرد یا از صحنه اخراج کرد و یا پرتاب کرد به اردوی دیگری. انه لقول فصل و ما هو بالحصل. آیا فتنه ها، آیا کید و مکر ها تمام شده؟ نه، البته خیلی از بزرگ بزرگاش از جمله اسلام پناهی خمینی بله تمام شده. بعضی وقتا من تعجب میکنم، خیلی ها که میدونن از روز اول، به هر حال ما در اپوزیسیون و نیروی مخالف خمینی بودیم دیگه، از اولین موضع دانشگاه تهران تیتر روزنامه هم یادتون هست، کارمون رو میکردیم، اعتراضمون رو میکردیم، مخالفتمون رو میکردیم، اصول خودمون رو اعلام میکردیم. در همه جا سوال این بود دیگه، او چی میخواییم بگیم؟ موضعتون رو گرفتیم، میگین آقا این حاکمیت ارتجاعیست، این سپاه پاسداران شکارچی انقلاب و انقلابیون خواهد شد، این گونه دادگاه ها نامشروعه، این گونه برخورد ها نادرسته. پس فتنه ها البته پایان ناپذیرند، چون ابتلاعات پایان ناپذیرند و چون تکامل پایان ناپذیره. در غیر این صورت تموم شده بود دیگه، نیازی به ما نبود. اما خیلی چیزهای اساسی، به خصوص به خصوص اون که خب این گونه اسلام پناهی چی هست حل شد. دقیق تر بگم، نسل مجاهد خلق و اساسا نسل مجاهد خلق اون رو حل کرد. خمینی روی کم موجی سوار نشده بود. اگه در خارج از کشور شنیده باشین، هنوز ببینید بعضی جا فکر میکنن خبریه در ایران، اون اسلام خبریست، خمینیست دیگه، شاه رو انداخته به اصطلاح، مرجع تقلید بوده الاخر. نه، فتنه ها، کید و مکر ها تموم نشدند، نباید هم بشند، رنگ عوض میکنند در حالی که تقریبا جوهر واحدی دارند. از زمان مصاحبه تلویزیونی مقام امنیتی رژیم شاه تا همین امروز و بعد هم در آینده. اما قبل از اینکه بپردازیم به ابتلاعات خاص این مقطع و این مرحله، اجازه بدیم بدید که فقط نظری بکنیم که اینکه کجای راه هستیم، در خط خودمون، یعنی در مسیر انقلاب رهایی بخش و نوین، در راستای دموکراسی، آزادی و حاکمیت مردمی، در راستای استقلال واقعی میهنمون، در کجای راه هستیم. طبعا بیش از همه این مجاهدین هستند که در این مورد زی صلاحند ابراز نظر بکنند که جاده سرنگونی کجاش هستند. ما یک سرتیتروار میگم و رد میشم. یک مرحله بسیار خطیر، بسیار اساسی رو با فدیه هایی همچون موسا پشت سر گذاشتیم با موفقیت کامل. نخستین فاز استراتژیمون رو، نامشروع کردن دشمنمون رو، بی ثبات و بی آینده کردنش رو. هر کس از اوضاع ایران اطلاع دقیق داشته باشه میدونه که خمینی موندنی نیست، نمیتواند بمانه. بس اگر باشه در کمیت زمانیشه، نه اصل قضیه. ما همینطور از نظر سیاسی خودمون رو، خطمون رو، جانشینمون رو، برنامه‌مون رو تا حدود زیادی به مردم ایران، به خلق خودمون و به جهانیان معرفی کردیم، به نحوی که امروز در صحنه بین‌المللی هم صرف نظر از اینکه هر کس نیتش چیه و کی رو میخواد و هدفش در رابطه با ایران چی هست،
به هر حال مشخص کردیم که بس بر سر یک گروه چریکیه، این شکلی نیست. بس بر سر نیروی عظیم اجتماعی وسیع است، با برخورداری از بالاترین درجه محبوبیت و مشروعیت، نیرویی که سازمان یافته است، متکی فقط به یک فرد یا گروهی از افراد اندک نیست، جریانی است با 20 سال سابقه سیاسی و نظامی و اجتماعی، جریانی است که تقریبا یک ماه دیگه 3 سال مداوم در زیر شدیدترین سرکوب، یکی از وحشانه ترین شاید هم در ابعاد ما مختنق ترین تیرگی و سرکوب قرن، از جمله در کل تاریخ ایران، ایستاده و مقاومت میکنه. هر کسی هم میدونه، کسی که تجربه و بینش سیاسی و اجتماعی داشته باشه، که این بار ما طوری حرکت کردیم که کشت کشتار خمینی برخلاف زمان شاه به نتیجه نهاییش راه نخواهد برد. یعنی نمیتواند کل حرکت، اساس حرکت و سازمان رو به زیر علامت سوال بکشه. خیلی ها که حتی مخالف مجاهدین هستند، این براشون روشنه که خیلی خوب، این سازمانی که خودش رو تثبیت و معرفی کرده، چون در زمان شاه سازمان چنان که باید اجتماعی نشده بود، معرفی نشده بود، شناخته نشده بود، نه تنها نشده بود، متقابلا یک کسی نشسته بود دجالی در پاریس، حاصل خونهای شما رو هم درو می‌کرد، به عبارت دیگه شما رو هم می‌خورد، نمیذاشت بیان جلو، اقلا تو اون دوره از کار. اما این بار اونطوری نیست. این سازمان از بین رفتنی نیست، مگه اینکه خودش خراب کنه، اون بحث دیگری است. مگه اینکه خودش از اصولش برگرده، خودش فرصت طلبی بکنه، خودش منافع اساسی و استراتژیکی رو نبینه، منافع لحظه‌ای بگیره، یا خودش دوگم و غلط برخورد کنه، خودش با انعطاف برخورد نکنه. خمینی آمده بود این نیروی عظیمی رو که توی انقلاب ضد سلطنتی آغاز شده باید سرکوب میکرد. نیروی کوچکی نبوده که، میلیون ها نفر هر شب هر روز. خب باید بحران خلق کرد، باید جنگ خلق کرد، باید بالاخره جوخای اعدام رو باز کرد، باید جنگ رو رفت تا آخرش. همون زمانی هم که در 3 ماه اول سال 60 خمینی میگفت که ما جنگ همیشه هم میگفت، مگه مسئله اصلیش جنگ بود؟ مسئله اصلیش این بود که رژیمش رو یک پایه بکنی تا بتونه از پس ما بر بیاد، و الا راه دیگری نداشت. الان هم ادامه همون قضیه، برای که فرو خواهد پاشید. برای این که شاه یه ذره فضای باز سیاسی، اونم زیر فشار سیاست‌های حقوق بشر بین‌المللی، مشخصا کارتر کوتاه آمد، دیدیم چه شد. تا مدت قبلش حتی توی زندان‌ها اغلب این گروه‌های مارکسیستی منکر شرایط عینی انقلاب بودن، دیدیم چه شد. الان از اون بدتر، به خصوص که چنین نیرویی هست، حتی چنین جانشین یا بدیل یا آلترناتیوی هم هست، مگه شوخیه؟ خب یه ذره فضای باز سیاسی باشه، آزادی سیاسی شروع میشه با تعطیل جوخه اعدام و از آزاد کردن زندانی. باید گفت چی میخوام بگم؟ همین مثال رو، مثال غیر قابل مقایسه، و ببریمش تو جامعه. صلح کردن بعد که نمیشه از حقوق کارگر کم بکنیم، گرونی ایجاد بکنیم، کپون این شکلی، نمیدونم نون آب این شکلی، بعد بگین جنگ، تازه بگین اختراق هم پشت سرش، به همه هم مارکین رو بزنیم که بله
وابسته به این یا اون یا الی آخر. بالاخره من واقعا خودم نفهمیدم این مناقشه به کی وابستن، گویا که امریکایی هم. پس داستان سید شهید چی میشه؟ اسرائیلی هم، عراقی هم، کجایی هم؟ به هر حال خب جامعه مینیمومش این است که رفرم میخواد، رفرم اقتصادی اجتماعی کردن. یعنی مثلا فرض کنیم من به شما میگم بلند شید بریم یک کاری بکنیم، یک چیز رو جابجا کنیم، یک چیز رو درست کنیم، یک چیز رو بکاریم، یک کارخونه را بندازیم. خب این رفرم اقتصادی یا اجتماعی وقتی که خرابی مطلقه، سکوت محض، تیرگی، خیلی خوب، حالا که قراره این رفرم انجام بشه، مینیمم رفرم سیاسی رو هم میخواد، یعنی یه ذره فضای باز خلاصه میخواد. با اخمتن کرش نمیشه نشست، باید رابطه دایر کرد، باید گفتگو کرد، باید صحبت کرد. خب جامعه صحبت میطلبه، بعدن سر و صدای چیزهای دیگه بلند میشه، بعدن فرو میریزه. بعدن همون تجربه که خمینی داشت در پنج مهر هم دیدید که در عالم ضد انقلابیگری چطور پیاده کرد، خب پای مردم برسه بیرون، زمان شاه دیده چه شده. فکر میکنید که این احمقه که مثلا زن حامله رو اعدام میکنه نمیفهمه بده؟ اینکه خودش تو این پاریس نواراش لابد گوش دادین میگفت، آزادی به شاه میگفت، تو آزادی دادی؟ اون اشک و آه و ناله ها چی بود؟ اون غم و قصه خوردن به حال شهدا چی بود؟ باید با جسارت، همون کسی که، همون نیرویی که، همون نسلی که، همون میلیشیایی که اون جرأت کرد و تنها اون به عنوان مسلمان و به عنوان شیعی، کسی که مسلمان شیعی نیست این مسئله رو نداره، گفت مرگ بر خمینی، مخالفم، از روز اول پذیرفت که بگو منافق، هرچی دلت میخواد بگو، خطا میبرم جلو، آخرش روشن میشه. اون وقت ببینیم که در تاریخ به نام کی ثبت خواهد شد که با افتضاحات و جنایاتش اگر مجاهدین نبودن چند دوران اسلام رو لکه‌دار میکرد، بیدت بگی اسمشو نشه برد. اما الان آفتاب این خونهاست که اون تباهکاری رو تحت شعاع قرار داده. هرچی دلت میخواد بگو، همون باید قاطع‌تر، جسورانه‌تر، با سینه بازتر میرفت جلو. در این مورد هم شوخی که نیست، هزل که نیست، اون داره از اون جنگ استفاده رو میکنه. شما میخواین باز کنید یا نه؟ میخواین بشین کنار مثل همون 3 سال پیش لیبرال ارتجاع، خط مجاهدین سازشکاران است، مرگ بر این مرگ بر اون، دون کیشوت وار، پهلوان پنبه بازی، میخواین همین کارم در سطح بین المللی بکنیم؟ اصلا فرق نکنه، یک و دو نکنه، بزنیم به همه، لگت به این بر، لگت به اون بر، از هر طرف. اگه میخوای بره جدی و حضی باشی، در غیر این صورت هم باید با متانت، با قاطعیت، قبل از همه با اعتقاد، با اعتقاد به اینکه جهان حساب و کتابی داره. این کل نفس لما علیها حافظ، حرکتون بکنین، مارکتون هم بکنین، کار نادرستی نکنید، اگه درستی باید رفت.